مییابد صفا. اوئیلا پیوند انسان با وطن، اوئیلا پیوند ایمان با خداست. السلام علیکم دوستان، مهمانان، کل جمع آمدگان همین خاندان. اولا این خاندان و همه مهمانان به این روز خرسندی فیروز جان همسیف عزیزم که امروز قدم های نخستین خود را به خانه بخت یعنی به آشیانه های بلند زندگی میگذارد تبریک گفته و بگذار باز هم به قله های بلندترین زندگی برسند و فرزندان به دنیا آورند که در جامعه و مثل خود فیروز جان نامبرداری دهه الاغ باشند. البته این همه کوشش و زحمت های پدر و مادر به حساب می رود که همیشه کوشش می کند که فرزند خود را خاندار سازد و امروز این خاندان توانستند و فرزند خود را خرسند ساختند. و برای این گونه مادران بزرگ گفتنیم خوبتر ز نام مادر نام نیست، خوبتر ز نام مادر نام نیست، کشتر از ایام او ایام نیست. مهر او بخشد حرارت بر جهان، این حدیث پخته هرگز خام نیست. جان و دل را میکنی افشانی و در بیسات هم به از این عام نیست. البته مادر بزرگ است. از مادر میپرسند سیاهی مویت کو، میگوید که به شبها دادم. باز میپرسند حسن نکویت کو، میگوید که به گلها دادم. باز میپرسند مادر خسته شدی، در جواب میگوید که هرگز دنیا به من حسن جاویدان و مایه حیاتم داد که آن هم فرزندان من است. بار دیگر توی مبارک شود و به خاطر فیروز جان همسیف عزیزم گفتنیم ایا فیروز جان تو شاهد جوانی، ایا فیروز جان تو شاهد جوانی، بدون زین پس تو قدر یاری جانی. تو را قسمت بین شدیم شب مددگار، شدی هم خانه نیکوترین یار. و باز هم بار دیگر توی مبارک شود و به خاطر گلعروس نازنین که امروز در این خاندان قدم رنجه نمودن گفتنیم عروسای خواهرم زینهار زینهار، عروسای خواهرم زینهار زینهار، دل یاری عزیزت را میازار. اگر یک ذره دانی قدر شوهر، بدان تو مادرش را جای مادر که مادر هیچ بدخواهی پسر نیست، زی مادر هیچ کلیم را ضرر نیست. و بار دیگر از این همه همسیفان و خصوصا از نام سیبوهی از زبان بزرگوار شاعر گفتنیم داماد و عروس نازنین را بینگر، یاران وفادار و قرین را بینگر، با امر خدا و یکدیگر جفت شدند دو جفت کبوتر در زمین را بینگر. بار دیگر تو این باره شفیروزی لحظه که فیروزان سخن کرد شادروان پدرش اکای محمدنظر که استاد ما هستند باید آمد بین یک قسم بزنیم به خبر فیروزان عزیز. فیروزان امروز که دوام دهنده پدر بزرگ است به مثل خانه زیبا خداوند هیچ وقت آواز و خستگی را نبیند و نامبرداری شادروان پدر بزرگ اکای محمدنظر که ما شاگرده هستیم چند بار در شبکه همین پرده